want to see my face? بچه‌ها امشب قراره بریم سراغ اون دسته از فیلم‌های ترسناکی که حتی شیطان هم یه لحظه مکث میکنه و میگه اوه نه این دیگه خیلی زیادیه. از قاتلای روانی گرفته تا جن‌زدگی واقعی و ویروسایی که مغزتو میپکونن. اینا همون فیلماییه که بعد از دیدنشون یه هفته نمیتونین توی تاریکی حتی دستشویی برین. اگه جرأتشو دارین تا آخر این ویدیو با من بمونین، چون هر چی که جلوتر بریم ترس‌ها واقعی‌تر میشن. و خب مثل همیشه قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو لایک کنین، کانال سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم فعال کنین تا از ویدیوهای ترسناک بعدی جا نمونین. بدون معطلی میریم واسه ادامه ویدیو. کابوب. بریم سراغ یه فیلم که با اینکه ظاهرش خیلی آرومه ولی تهش پر از کابوسه. داستان یه پسر بچه است به اسم پیتر که از دیوارای اتاقش صدای تق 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 میشنوه. مامان و باباش میگن که فقط خیالاتته، ولی وقتی نصف شب یه صدای خنده از پشت دیوار میاد دیگه مطمئن میشی که یه چیزی اونجا هست. کم کم پسره میفهمه که خانواده‌اش یه راز خیلی تاریک دارن، یه رازی که سالهاست پشت اون دیوار پنهون شده. صداهای پشت دیوار رو با افکتای صوتی واقعی ساختن، یعنی با میکروفون داخل حفره‌های چوبی خونه. و جالبه که بدونین همون تیم صداگذاری قبلا روی فیلم دکانجورین کار کرده بودن. You have a beautiful imagination. Long Legs. Sign of one word. یه ترکیب از جنون، قاتل زنجیره‌ای و شیطان پرستیه که هر لحظهش مغزتو میترکونه. داستان درباره یه مأمور FBI که دنبال یه قاتل عجیب میگرده، ولی کم کم میفهمه که این قاتل یه آدم معمولی نیست. پشت همه قتل‌ها یه نیروی شیطانی واقعا داره کنترلش میکنه. فیلم از اون ترسای روانیه که به جای جیغ و خون با حس ناآرامی و اضطراب کم کم میره زیر پوستت. نیکولاس کیج خودش گفته که سر صحنه حس میکرده که یه چیزی واقعا داره نگاش میکنه. و جالبه که بدونین کارگردان این فیلم برای واقعی تر شدن صحنه از نور طبیعی و فیلمبرداری با دوربین قدیمی استفاده کرده تا حس دهه 90 رو به خوبی منتقل کنه. دقیقاً همینه که باعث میشه حس کنی داری یه فیلم نفرین شده رو میبینی. خلاصه که بچه‌ها اگه اینو تنها ببینی تا یه هفته هر صدایی از پشت در شنیدی دلت نمیخواد که بری چک کنی ببینی کیه. هانت. We just want to leave. و اما یه فیلم هالووینی واقعی. یه گروه جوون تصمیم میگیرن که شب هالووین برن یه خونه وحشت که تبلیغش اینه تجربه ترس واقعی. ولی وقتی که وارد میشن کم کم میفهمن که اینجا تفریحی نیست. ماسکو واقعی هن، خون واقعیه و درها هم قفل شدن. یه جورایی ترکیبی از سا و هلفسته، ولی حسش خیلی شخصیه چون با هر اتاق جدید ترسشون واقعی تر میشه. کارگردانای هانت همونایی هن که فیلمنامه اکوایت پلیس رو نوشته بودن. ماسکای فیلم هم کاملا واقعی طراحی شدن تا هیچ افکت CGI نداشته باشن، یعنی ترسی که میبینی واقعیه. خلاصه که بچه‌ها اگه اهل خونه وحشت رفتن هستین قول میدم که بعد از دیدن این فیلم دیگه عمرن پاتون اونجا نمیذارین. The Night House. You're safe now. حالا بریم یکم سراغ ترس روانی. The Night House از اون فیلم هاست که اولش فکر میکنی فقط درباره غم و سوگواریه، ولی یهویی ذهنتو میترکونه. داستان فیلم درباره زنیه که شوهرش خودکشی کرده، ولی از وقتی که تنها میمونه شروع میکنه به دیدن سایه هایی توی خونه
کم کم میفهمه شوهرش یه خونه دیگه هم ساخته بوده، دقیقا مثل خونه خودش ولی وارونه. یه فیلم پر از نماد، دوگانگی و حس ناامنی. بازی ربکا هال اونقدر قوی بوده که خیلی از سکانس‌ها بدون کات و افکت ضبط شدن تا حس واقعی تری منتقل بشه. کارگردان گفته که میخواستم بیننده ندونه که چی واقعی و چی توی ذهنشه و دقیقا همین باعث میشه آخر فیلم هنوز شک داشته باشی که چی دیدی. خلاصه بچه‌ها این فیلم بیشتر از این که بترسونه ذهنتو به هم میریزه. یه ترس سرد و آروم مثل کابوسایی که هیچ وقت تمومی ندارن. With feet that make no sound upon the floor, a sense of something moving. The Night House. Rated R. The Sadness. خب بچه ها، اگه که روحیتون ضعیفه یا سر صحنه‌های خون و خونریزی صورت خودتون رو سریع برمیگردونین، این یکی رو شاید بهتر رد کنین. The Sadness یه فیلم تایوانی درباره یه ویروسه که مردم رو تبدیل به موجوداتی نمی‌کنه که فقط میکشن. خیلی بدتر از اونه. اونا باهوشن، حرف میزنن، ولی فقط دنبال خشونت و شکنجن. این فیلم قدری خشن بود که توی خیلی از کشورها ممنوع شد. ولی نکته ترسناکترش اینه که توی دل داستان یه نقد اجتماعی پنهونه. اینکه چقدر راحت انسانیت میتونه از بین بره. کارگردان گفته که هدفش این بوده که بدون هیولا ترسناکترین هیولاها رو نشون بده. صحنه‌های خون و خونریزی با ترکیب واقعی از مواد ژلاتینی و خون مصنوعی درست شده که باعث شد بوی وحشتناکی سر صحنه پخش بشه. خلاصه که این فیلم بعد از تموم شدنش هم تا چند دقیقه فقط به صفحه خیره میشی و میگی وای خدای من، این چی بود که من دیدم. 我找到你了。 کوکو. و اما یه فیلم تازه و عجیب از سال 2024، فیلمی که اسمش قشنگ با داستانش میخونه، چون بعد از دیدنش حس میکنی که یه چیزی توی ذهنت قاطی شده. داستان درباره دختر جوونه که میره پیش پدرش توی یه منطقه کوهستانی مرموز. اونجا یه کمپ تفریحیه که مردم رفتارای عجیبی دارن، انگار که یه چیزی یا یه کسی داره اونا رو کنترل میکنه. کم کم متوجه میشی که یه نیروی ناشناخته داره از بدن مردم برای آزمایش‌های وحشتناکی استفاده میکنه. این فیلم توی آلمان فیلم برداری شده و صدای مرموزی که توی بعضی صحنه‌ها میشنوین واقعا صدای ضبط شده از پرنده‌های شبزیه که با فرکانس پایین تغییرش دادن تا ناخودآگاه مغز رو ناآروم کنن. خلاصی که بچه‌ها اگه اهل فیلم‌های عجیب و بدون توضیح هستین که بعدش ذهنتون قفل کنه، کوکو یه انتخاب عالیه برای شب هالووین. Consider yourself lucky. The Medium. بچه‌ها اگه از فیلم‌های خوشتون میاد که وسطش حس می‌کنین واقعا دارین مستند می‌بینین ولی بعدش یهویی همه چی میره به جهنم، این دقیقاً همون فیلمیه که دنبالشین. The Medium یه مستند ساختگی درباره زنیه که توی تایلند یه مدیوم یا یه واسطه روحه. دوربین دنبالشه تا زندگی عجیبش رو نشون بده، تا اینکه یکی از اعضای خانواده‌اش تسخیر میشه و دیگه هیچ چیزی مثل قبل نیست. این فیلم اونقدر واقعیه که خیلی‌ها فکر کردم واقعا مستنده. صحنه‌های جن زدگیش تدریجی هن. یعنی کم کم حس میکنی که یه نیروی تاریکی داره دوربین رو هم کنترل میکنه. فیلمنامه اولیه بر اساس پرونده واقعی توی شمال تایلند نوشته شده و جالبه که بدونیم بازیگر نقش اصلی واقعا تمرین‌های مدیومی انجام داده تا رفتاراش طبیعی تر باشه. خلاصی که بچه‌ها اگه روح و جن توی دنیای واقعی وجود دارن، این فیلم نزدیکترین چیزیه که میتونی بدون احضارشون ببینی. The Outwaters. Who is that? Who is that?
بریم سراغ یکی از عجیب‌ترین تجربه‌های سینمایی چند سال اخیر. از اون فیلماست که نصفش انگار واقعیه، نصفش کابوسه. یه گروه میرن کمپینگ وسط بیابون ماوی، میخوان موزیک ویدیو ضبط کنن، ولی از همون شب اول صداهای عجیبی از دورشون میاد، صداهایی که هیچ کس نمیفهمه که از کجاه. دوربین تا آخر روشن میمونه و همه چیز از زاویه دید خودشون ضبط میشه، مثل یه ویدیوی پیدا شده بعد از مرگ. این فیلم به خاطر صحنه‌های شدید و فضای خفقان‌آورش توی بعضی کشورها با محدودیت پخش مواجه شد. کل فیلم با چند تا دوربین دستی فیلم برداری شده و بعضی صحنه‌ها واقعا بدون تمرین ضبط شدن تا واکنش ترس بازیگر واقعی باشه. یعنی اون جیغا واقعا جیغ واقعیه. بچه‌ها اگه دنبال فیلمی هستین که حس کنین واقعا داره اتفاق میفته، این یکی رو توی تاریکی مطلق ببین، ولی لطفاً تنها نباش. 911, what are you reporting? Can you hear me? We need to do something. خب حالا برسیم به یه فیلم خفه کننده. We need to do something تقریبا کلش توی دستشویی میگذره. یه خانواده‌ای وسط طوفان پناه میگیرن توی حموم. در بسته میشه و یهو میفهمن که دیگه نمیتونن که بیان بیرون. در ظاهر یه داستان بقاه، ولی هر چی که جلوتر میره میفهمی که پشت این طوفان یه چیز خیلی تاریک‌تره. حتی ممکنه که یه نیروی ماورایی باشه که خود دختر خانواده با یه اشتباه باعثش شده. کل فیلم فقط توی 15 روز فیلم برداری شده، ولی اون حس خفگی و بی‌پناهیش واقعی به نظر میاد، چون بازیگرا واقعا توی یه فضای بسته زندگی میکردن تا حس اضطراب به طور طبیعی منتقل بشه. یه فیلم روانی تاریک و پر از نماده، یه تجربه کابوسوار توی فقط 4 تا دیوار. Thanksgiving. حالا نوبت به یه اسلشر درست و حسابیه. تانکسگیوینگ از ذهن بیمار الی روس، سازنده هاستل، بیرون اومده. پس بدون خون و خشونت اصلا معنی نداره. ماجرا از یه جمعه سیاه شروع میشه، بلک فرایدی، جایی که مردم واسه خرید صف کشیدن و یه دفعه‌ای یه فاجعه اتفاق میفته. چند ماه بعد یه قاتل با ماسک زائر شروع میکنه یکی یکی آدما رو با تم روز شب‌گذاری تیکه تیکه میکنه. صحنه‌های قتل اونقدر خلاقانه و حال به هم زنن که باعث شده توی بعضی کشورها سانسورش کنن. ایده این فیلم از یه تریلر تقلبی توی فیلم گریند هاوس اومده بود. یعنی این فقط یه شوخی بود، ولی طرفدارا اونقدر درخواست دادن تا بالاخره خودش یه فیلم کاملی شد. اگه میخوای یه فیلم اسلشر کلاسیک ببینی با حال و هوای هالووین و تبر و خون و خونریزی و جیغ، این فیلمو حتما بذار وسط لیست هالووینت. The First Omen. بریم سراغ یه فیلمی که هم ترس داره، هم حال و هوای شیطانی کلیسا و تولد شیطان داره. The First Omen در واقع پیش درآمد فیلم معروف اومن 1976. داستان درباره دختر جوون آمریکاییه که به روم فرستاده میشه تا به کلیسا خدمت کنه، ولی کم کم میفهمه که یه توطئه شیطانی پشت همه ماجراست. توطئه‌ای که هدفش به دنیا آوردن خود شیطانه. فیلم پر از صحنه‌های تاریک، فضای مذهبی وهم‌آور و تصاویری که تا مدت‌ها از ذهنت پاک نمیشه. کارگردان گفته که برای ساخت بعضی صحنه‌ها از کلیساهای واقعی و متروکه روم استفاده کرده و حتی یه روز فیلمبرداری رو قطع کردن چون صدای ناقوس کلیسا واقعا وسط برداشت و پخش می‌شده. اگه از اون ترسای مذهبی و خونسردتوری می‌خوای که از درون بدنتو بلرزونه، The First Omen دقیقاً همونه. Terrifier 3.
و حالا قول مرحله آخر. بچه هر چی که دیدین تا الان فراموش کنین، چون تریفایر تیری قراره براتون کابوس بسازه. آرت دکلام برگشته، این بار وسط کریسمس. آره درست شنیدی، کریسمس خونین. اگه این فیلمو دیدی که هیچ، اگه ندیدی کارگردانش گفته که این قسمت از همه خشن‌تر، تاریک‌تر و حتی احساسی تره. یعنی هم دلت میسوزه هم حالت بد میشه از حجم خشونت. گریم آرت توی این قسمت بیشتر از 4 ساعت طول کشیده و بیشتر افکت‌ها واقعی هن، نه CGI. یعنی همه اون صحنه‌های وحشتناک واقعا با وسایل فیزیکی ساخته شدن. خلاصه که بچه‌ها تریفایر تیری نه فقط یه فیلم ترسناک بلکه یه تست اعصابه. اگه تونستی تا آخرش بدون توقف ببینی رسما باید بهت مدال شجاعت بدن. خب بچه ها، اینم از لیست فیلم‌های ممنوعه مخصوص هالووین امسال. از تسخیر و نفرین گرفته تا ویروس و قاتل زنجیره‌ای. حالا نوبت شماه. بنویس ببینم بین اینا کدوم یکی رو جرأت داری تنهایی ببینی، یا اگه فیلم ترسناک ممنوعه دیگه‌ای میشناسی که باید توی قسمت بعدی باشه توی کامنتو بگو که حتما بررسیش کنم. یادت نره که لایک و سابسکرایب و زنگوله رو بزنی، چون هر هفته کلی فیلم و سریال ترسناک بهت معرفی میکنم که از اینا هم خفن‌تره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.